اولین من فکر میکردم که اولین تاجیکی که میگردد از افغانستان با کدام احساسات است و چخیل مثلا نگاه میکند. باور کنید راست گپ را میگویم، من اونقدر خرسندی را ندیده بودم. یک چی بود؟ ترس بود. فقط بعضی ها می نشستن گریه میکردن، مردای من، زنها. یعنی که حسی وطن داشتن بسیار حسی بلند است و همین وحدت از همه چی بالا است که حزب نهضت هم ارزش‌های، حتی ارزش‌هایی که بودند، ارزش‌های مثلا حزبیشون دست کشیدن و پورا به ارزش‌های ملی خود را وابسته کردند که این را نه همه میکنند. در جنگ‌ها این خیلی کارهای مشکل است. دومی مثالی که من میخوام بیارم، ما از اونجا مکتوب ها میگرفتیم از اون طرف دریا، بعد آورده به خیش و تبارهای اون گریزه ها میسپریدیم. و من یک چند مکتوب بود، یک مکتوب از رامید بود. وقتی که من به رامید رفتم، اون وقت حال جنگ بود، با ماشینی OBS و یگان نفر بیرون نمیرم. یک شلاق کلان وقتی که ماشینی ما رو دیدن همه پنهان شدن. ما اینجا را درش میکوبیم، اونجا را درش میکوبیم، گوی نمیکنن. آخران یک پیرزن خیلی 30 سالش کرام برآمد. من گفتم که من یک مکتوب آوردم، میخوام که همین مکتوب رو سپارم. بعد من فامیل گفتم، بعد نشان دادن اون خانه را. من رفتم مکتوب را سپاریدم. بعد اونها گریه کردن، گفتن میبخشید، به ما خبر آمده بود که یعنی که پسری من مرده است، ما سالش رو دادیم. وقتی من گفتم پسری شما زنده است، انا مکتوبش، این مکتوب 20 روز پیش نوشته شده بود. و ای گفت که ما 1 سال پیش سالش رو دادیم. مادر بیهوشی دفتید، زنش بیهوشی دفتید. این ببینید که این یک چیز، این یک بدبختی بود و هیچ کس نباید از این جنگ فخر کند که من قهرمانم، من صلح کردم. این یک جنگ شهروندی، جنگ شرمندگی است. من میفهمم که وقتی که یک دولت میآید هجوم میکند، همه ما باید با ناخن و با دندانمون ملکمون را حمایت کنیم. اما وقتی که ما امروز برادرکشی بود، این باید جشنی توبه باشد، جشنی باشد که من از کلمه شکرانه بسیار خودداری میکنیم، اما انا همین لحظه همین جشن شکرانه است که شکر که همین وحدت برسیدیم. من 2 سال پیش اینجا برآمد کرده بودم، گفته بودم که نصیب باشد بعد چند سال، بعد سال آینده نوری هم از طرف رئیس جمهور قدردانی می شود و وی نیز قهرمانی می گیرند. دوم چیزی که من آرزو کرده بودم، گفتم که نباید حزب نهضت که در صلح خیلی موقع داشت علاهیده این اید را گذراند. من آرزو دارم که این سال نشد، سال آینده همه ما وابسته از نهضت است، بیرون از نهضت است، اگر ایدی وحدت است، در یک استادیوم کلان همه جمع شویم، هم حکومتی ها، هم شما ها، هم ما ها، همه جمع شده باید قدردانی کنیم. و من راست گپ از تلویزیون تاجیکستان خیلی خفه هستم که باید درباره هر یک نفری که بسیار یک موقع خوب داشت برای ما رو به این سود رساندن کمک کردند، باید همین گونه نوارها خیلی زیاد شود. دیرکت سایف به یادتان باشد، دیرکتری رادیو و تلویزیون تاجیکستان که امروز در بین ما نیست، 10 روز پیش با من یک مخبری داشت و گفت که من حضور یک کار میخواهم بکنم که همین وحدتی که امروز شده است، صلحی که امروز شده است، یک کودکی که از دور جنگ یافتم، گفت همین کودک رو از دور جنگ تا امروز، همین کودک همه واقعا را در چشم همین کودک بگیرم و آخرا بگویم که اونهایی که میخواهند که به همین صلح خلل وارد کنند و چشم همین کودک بیگناهی نگرند. بنابراین هم من میفهمم که امروز وقتی که من از یک نفر پرسیدم، از دوستانی نهضتی چه حال دارید، گفت که ما همون رشته هستیم که
خیلی خراب هم شدیم، یکی ما کنده نمیشویم، یعنی که ما در همون عقیده، در همون فکرهایمون هستیم. و امروز من اونهایی که امروز زنده و خدا زنده باشد، ما باید اون چیزی که دیدیم، اون چیزی که حس کردیم، همین را به جوانان آینده، چون که من چند روز پیش با چند جوان صحبت کردم، اونها حتی نمیدونن، حتی یک معلومات هم ندارن، میدونن که جنگ شده، صلح شد، شرطنامه شد، برای چی شد و غیره. من همه شما رو، همه مردمی تاجیکستان رو، نوبسته که در کدام طرف بودن، روزی یادبودی همه شهیدان و روزی تشکری همه اونهایی که در این کار سهم داشتن تبریک میگویم و باوری دارم که اونهایی که بعد خود را ضد صلح میکنن از طرف مردم محکوم میشن. سلامت باشید.